ببینید، ما زمانی که در مورد محمدرضا پهلوی داریم صحبت میکنیم یا درباره دوران شاه داریم صحبت میکنیم یا این همه صحبتایی میکنیم که اون دوران چه اتفاقاتی افتاد، صرفاً بر حسب طرفداری از نظام پادشاهی یا برگشت به نظام پادشاهی نیست. به خاطر اینی که ما اولا که نباید برگردیم به قدیم، باید رو به جلو بریم. حتی خود شاهزاده یا پسر محمدرضا پهلوی خودش گفته به دنبال پادشاهی نیست، چون همون دیدی رو داره که ماهایی که دهه 60 داریم و ماهایی که 4 دهه، بیش از 4 دهه تون حکومت زندگی کردیم و مسائلی رو دیدیم که بیشتر به واقعیت‌های دوران پهلوی پی بردیم. مستندایی که دیدیم، به هر حال هر کسی پدر و مادری داره زنده است و راجع به اون دوران صحبت میکنه. پس نکته مهم اینه، ما زمانی که راجع به شاه صحبت میکنیم یا طرفداری از اون، طرفداری از واقعیت، طرفداری از پادشاهی یا مسائل دیگه ای نیست، چون ایران نیاز داره که تغییر بکنه. ایران نیاز داره که به روز رسانی بشه. بعد از 4 دهه افول، بعد از 4 دهه خفتن، بعد از 4 دهه سرکوب و جنایتی که تو این مملکت انجام شد، نیاز به روز رسانی داره. به روز رسانی هم یعنی فهمیدن واقعیات، یعنی تو دوران پهلوی واقعیات چیا بودن، چه اتفاقاتی افتادن و ما باید اونها رو دنبال بکنیم. این که صرفا بگیم ما جمهوری میخوایم، ما پادشاهی میخوایم، ما هر نوع این کلمات رو میخوایم، این کلمات به درد ما نمیخورن. ما به دنبال آزادی هستیم و به دنبال قانون، یک قانون درست که از دل مردم بیاد، قانونی که خونده بشه و بعد راجبش رأی داده بشه. ما به دنبال یک رهبر یا لیدر یا یک مدیر هستیم. ما به دنبال رئیس یا به دنبال کسی نیستیم که روی صندلی بشینه و بشه نفر اول و تا آخر عمر باشه. نه، قانون میگه اگر کسی خوب کار کرد، قانون درست، میتونه به راهش ادامه بده و اون مملکت رو بسازه. البته اگر قدرت‌های بزرگ بذارن. ولی در هر صورت بحث اینجاست که ما باید یه مقدار بزرگتر به قضایا نگاه بکنیم. زمانی که میخوایم مخالف چیزی باشیم، باید یه مقدار بزرگتر دیدمون رو گسترش بدیم. باید بدونیم که تو دوران گذشته ما خیلی پیشرفت داشتیم و این واقعیته. ما به سکوی اول داشتیم میریم. این واقعیت. صرفاً این نیست که ما بگیم که پادشاهی میخوایم و طرفدار پادشاهی هستیم. نه، ما به دنبال واقعیتی هستیم که باید به دنبالش بریم و تنها فردی که میتونه به نظر من تا حدودی این ماجرا رو پیش ببره، چون یک نفر نمیتونه یه مملکت رو اداره کنه. مملکت نیاز داره به کارشناس، نیاز داره به آدمای به قول معروف باسواد، آدمای نخبه، آدمایی که شاید الان بیرون مملکت هستن، آدمایی که توی مملکت هستن و دغدغه آزادی و دغدغه پیشرفت دارن. اونا باید دور هم جمع بشن و برای مملکت تصمیم بگیرن و یک شخص به تنهایی نمیتونه، از پسش بر نمیاد و شاید یه دوره‌ای میشد این کارو کرد. دوره‌ای که رضا شاه بود میشد، دوره خفقان بود، جنگ بود. بعد از اون دوره محمدرضا پهلوی بود، میشد این کارا رو کرد. ولی الان نیاز داریم به یه حکومت مردم به مردم، حکومتی باشه که مردم بتونن اعتراض بکنن. مردم اگر چیزی رو نپسندیدن بتونن اجازه داشته باشن
به راحتی توی خیابونا بیان و تفکر اون کسایی رو که به عنوان نماینده خودشون میدونن تغییر بدن. نه اینکه یه کسی روی تخت سلطنت بشینه، یه عده‌ای رو دور خودش جمع بکنه و اونا تنها برای مملکت تصمیم بگیرن و هیچ کسی نتونه کاری انجام بده و اعتراضی هم که باشه سرکوب میشه. مثل همین 4 دهه‌ای که حکومت یا رژیم خامنه‌ای بر سر کار بود و همین کارو میکردن، به اسم دین و مذهب سرکوب میکردن، کشتار میکردن و ما باید تنها به دنبال واقعیت ها باشیم. زمانی که بازم تکرار میکنم راجع به پهلوی صحبت میکنیم، ما داریم از واقعیت ها صحبت میکنیم و این موضوع خیلی مهمیه که باید کسایی که دوستدار ایران هستن، کسایی که واقعا ایرانی هستن، چون ما عده‌ای رو توی ایران داریم که فارسی صحبت میکنن ولی ایرانی نیستن، به وقتش که باشه مثل آفتاب پرست رنگ عوض میکنن، به وقتش که باشه به خاطر قدرت، به خاطر پول تغییر موضع میدن و اینا ایرانی نیستن. اینا تنها کسایی هستن که زبان فارسی رو به نظر من بلد هستن، مثل ماهایی که شاید مثلا کوچ میکنیم به کشوری، مجبوریم زبان اون کشور رو یاد بگیریم ولی خب قاعدتا ملیت اون کشور رو نداریم هیچ وقت. توی ایران هم همچین اتفاقی افتاده و هستن اقلیتی که ایرانی نیستن و به خاطر هیچ و پوچ دارن با اکثریت مردم می جنگن و محکوم به شکستن. پس بازم دوست دارم به این نکته دقت کنیم، ما که هر زمان راجع به پهلوی صحبت میکنیم داریم راجع به واقعیت ها حرف میزنیم، واقعیت هایی که توی ایران هنوز آثارش هست. اون قول معروف ساختن، آفریدن اون چیزایی که هنوز ما داریم ازشون استفاده میکنیم. یک نمونهش ورزشگاه آزادی، یک نمونهش حقوق زنان تو اون دوران، آزادی که بود و مردمی که به دنبال کار بودن و به دنبال پیشرفت، دنبال سیاست نبودن صرفا و عده‌ای بودن که همیشه غرب اونها را آماده میکرد. من قبلا هم گفتم همیشه وقتی که غرب میبینه کشوری در حال پیشرفته عده‌ای رو آماده میکنه برای اینکه تو روز موعود بتونه به اون کشوری که در حال پیشرفته ضربه بزنه. نمونه بارزش الان، به گذشته کاری ندارم، زمانی که بدترین قشر و حزب امریکا، دموکرات‌های آمریکا، وقتی که بر سر کار اومدن به اجبار و یا به تقلب گسترده، وقتی به سر کار اومدن چه اتفاقی برای افغانستان افتاد؟ افغانستانی که در حال رشد بود، افغانستانی که تغییر کرده بود، سیستمش بروز شده بود و از اون طالبانی بودن بیرون اومده بودن. به محض این که تو سال 2020 اون حزب بر سر کار به اجبار اومد، طالبان بلافاصله برگشت و الانی که ترامپ میگه باید